این آیاناست. این فاروق است. آنها برای دو مؤسسه بشردوستانه مختلف کار می‌کنند که کمک‌های حیاتی را برای جوامع در بعضی از چالش برانگیزترین نقاط جهان فراهم می‌کنند. کمک کردن به مردم در این شرایط کار ساده‌ای نیست. همیشه خطر بزرگی به همراه دارد. برای اطمینان از اینکه آنها برای خطرات احتمالی آماده هستند و برای اینکه بتوانند به خدمات مهم بشردوستانه ادامه بدهند، آیانا و فاروق از پروسه مدیریت خطر در تمام پروژه‌های خود استفاده می‌کنند. این پروسه به آنها کمک می‌کند که از حوادثی که ممکن است کارشان را مختل کنند جلوگیری کنند. پروسه مدیریت خطر به آنها کمک می‌کند تهدیدهای درونی و بیرون را شناسایی و ارزیابی کنند، خطرهای احتمالی را بر اساس وقوع و تاثیرات آنها تحلیل کرده و اولویت‌بندی کنند، خطرات احتمالی را کاهش دهند یا مدیریت کنند، پلان‌ها و تحلیل‌ها را مرور کرده و تحت نظارت قرار دهند و از اقدامات خود برای آمادگی گرفتن برای حوادث آینده درس بگیرند. این رویکرد مدیریت خطر به تیم‌ها کمک می‌کند تا برای تهدیدهای در حال شکل‌گیری و جدید آماده شوند و با آنها سازگار شوند. این برای آیانا و فاروق مهم است که به طور منظم به همراه تیم‌هایشان ارزیابی‌های خطر را بررسی نمایند. آنها باید ارزیابی کنند و بفهمند که تهدیدات چگونه تغییر می‌کنند. بررسی و آپدیت کردن ارزیابی خطر همچنان به آنها کمک می‌کند تا بفهمند که خطرات مختلف چگونه تعامل می‌کنند. بیایید یک نگاه دقیق‌تر داشته باشیم. آیانا و تیمش در حال پاسخ دادن به یک شیوع وبا در یک منطقه دور از مصرف هستند، جایی که در این اواخر 5000 فامیل بیجا شده زندگی می‌کنند. مردم به صورت عاجل به آب آشامیدنی، حفظ صحت و خدمات صحی نیاز دارند. آیانا و تیمش آماده هستند تا 250 تشناب مارکت و مراکز موفقیت تصفیه آب با 50 شیر آب بسازند. اولین شرکتی که آنها برای این کار استخدام کرده بودند قادر به تکمیل کار نبود، بنابراین مؤسسه آیانا قرارداد را فسخ کرد. پروسه اولیه انتخاب منجر به پیدا کردن یک شرکت مناسب برای اجرای پروژه نشد، بنابراین آنها کدام شرکت پشتیبان را ندارند که با او کار کنند. تیم تصمیم می‌گیرد شرکتی را که از طریق رهبران محلی پیشنهاد شده است برای پروژه در نظر بگیرد. با این حال دونری که این پروگرام را تمویل می‌کند انتظار دارد که شرکای پروژه از پروسه‌های رقابتی برای قراردادهای جدید استفاده کنند. دوباره شروع کردن این پروسه‌ها ماه‌ها را در بر می‌گیرد. آیانا می‌داند حتی یک تأخیر کوچک ممکن است برای جامعه ویران کننده باشد. ممکن است اشخاص بیشتری مریض شوند و بمیرند. پیش از اینکه تصمیم بگیرند که چیکار کنند، تیم آیانا و کسانی که به آنها راپورت می‌دهند باید خطرات را ارزیابی کنند. یکی از اینها خطر امانتداری است. این خطر یعنی پول مواد به دلیل تقلب، دزدی، فساد و یا دلایل دیگر برای اهداف مقاصد تعیین شده پروژه استفاده نمی‌شود. همچنین این ممکن است بدان معنی باشد که پول بیشتر از آنچه ضرورت بوده است مصرف شده. آیانا و تیمش صلاحیت ندارند که پروسه‌های تدارکات را تغییر دهند. این پروسه‌ها مؤسسه آنها را در انتخاب تامین کنندگان بر اساس هزینه، کیفیت و تخصص کمک می‌کند. این به آیانا و تیمش کمک می‌کند تا بهترین پروگرام ممکن را ارائه دهند و تضمین می‌کند که آنها به شکل مسئولانه به مصرف رسیدند. آنها کدام مرحله را در این پروسه نادیده بگیرند، دونر ممکن است هزینه را تایید نکند و ممکن است یک بازرسی مالی را آغاز نماید. در بدترین حالت دونر ممکن است اعتمادش را به مؤسسه از دست بدهد و پروگرام را تا وقت نامعلوم به تعلیق درآورد. هر دو حالت باعث تأخیر یا توقف پروگرام می‌شود. تیم باید خطرات عملیاتی را در نظر داشته باشد. تأخیر در تکمیل کردن پروژه عواقب واقعی به دنبال دارد. شیوع وبا ممکن گسترش یابد. مؤسسه آیانا ممکن است قادر به تکمیل کردن وعده‌هایش به جامعه متضرر و به دیگر سازمان‌های بشردوستانه که در منطقه فعال هستند نباشد. و مهلت زمانی قرارداد با دونر ممکن است اجازه تمدید پروژه را ندهد. تأخیر در کار تأثیر منفی بالای تمام پروژه می‌گذارد. مگر استفاده از مؤسسه اجرا کننده بدون دانستن توانمندی و تجربهشان ممکن اهداف فعالیت‌های بشردوستانه را متأثر بسازند. تشناب‌ها و زیرساخت‌های تصفیه آب ممکن به زمان تعیین شده و یا با کیفیت استاندارد تمام نشوند. پروژه ممکن در جلوگیری از گسترش یافتن مریضی وبا ناکام بماند. در کنار همه اینها خطرات اخلاقی نیز وجود دارد. با تأخیر انداختن پروژه در صورتی که معنای آن مریضی و مرگ تعداد بیشتر مردم باشد از نظر اخلاقی کار درست نیست. آیا بهتر نیست خطرات امانتداری بیشتری را به جان بخریم، پلیسی‌ها را دور بزنیم و پروژه را پیش ببریم؟ هر یک از این خطرات می‌توانند به اعتبار مؤسسه در نزد آنها با شرکای دیگر صدمه بزنند و تمویل پروگرام‌ها در آینده را به خطر بیندازند. ممکن است به اعتماد شکننده بین کارکنان، کمکرسان و جامعه محلی آسیب برسد. این ممکن به دیگر پروگرام‌ها ضرر برساند. بعضی از این خطرات ممکن است تمام مؤسسه آید و نه فقط یک پروژه یک تیم را مصرف کنند.
او ممکن است با دیگر تصمیم گیرندگان در مؤسسه‌اش برای گرفتن یک تصمیم عاجل مشوره کند. درست در زمانی که آیانا در حال بررسی تمام گزینه‌ها می‌باشد، فاروق و تیمش به یک خطر نو برخورد می‌کنند. آنها در نیمه راه توزیع غذا به 10,000 فامیل در یک منطقه تحت منازعه هستند که یک مشکل به وجود می‌آید. تیم مانیتورینگ نظریات مردم را جمع کرد و بعضی از فامیل‌ها شکایت دارند که برنج عدس توزیع شده طعم درست ندارد. فاروق و تیمش می‌خواهند توزیع را توقف دهند تا بررسی کنند که تمام غذاها برای خوردن مناسب هستند. مگر مقامات محلی می‌گویند که آنها نمی‌توانند توزیع را متوقف کنند، زیرا بسیار از کودکان ضدغذایی هستند و هیچ منبع غذای دیگری ندارند. و همچنان شرایط است که به زودی حمله صورت خواهد گرفت. از این رو مردم محل ممکن است به منطقه دیگری بروند. اگر مردم حالا غذا به دست نیاورند، تیم قادر نخواهد که بعداً به آنها دسترسی پیدا کند. بسیار از مردم ممکن است گرسنه بروند و بسیار از کودکان دیگر ممکن است سوء تغذیه شوند. اگر تیم پروگرام به تأخیر بیاندازد و دیر نزدیکتر شود، خطرات امنیتی و محافظتی بالا می‌رود. اگر مردم به منطقه دیگر بروند، تیم مجبور است سفر طولانی‌تر و خطرناکتر و مسیرهای ناآمن‌تر را برای رسیدن به آنها در پیش بگیرد. تیم همچنین نیاز به انجام ارزیابی خطر جدید دارد و باید تدارکات جدیدی را تنظیم کند که منجر به تأخیرهای بیشتر می‌شود. تیم فاروق نیز با خطرات اخلاقی مواجه است. غذاهای بی‌کیفیت ممکن است باعث آسیب به مردم شود یا نیازهای تغذیه‌ای مردم را برآورده نکند. اما این خطر در صورتی که فاروق و تیمش توزیع غذا را حتی به طور موقت توقف دهند نیز موجود می‌باشد. اکثر مردم ممکن بدون غذا بروند یا به مکانیزم‌های سازگاری منفی دست بزنند. خطرات قانونی یا مطابقت با مقررات در پالیسی نیز وجود دارد. توزیع غذاهای با کیفیت پایین که به کیفیت استاندارد غذا برابر نیست، ممکن باعث بروز مشکلات با رهبران محلی یا با تامین‌کنندگان بین‌المللی شود. اگر این مشکلات در رسانه‌ها منعکس شوند، این ممکن شهرت مؤسسه را به خطر بیندازد یا بر ارتباط و اعتماد آنها با مقامات محلی و جوامع محلی تأثیر منفی بگذارد. آیانا و فاروق در دو نقطه مختلف جهان قرار دارند و در حال مدیریت چالش‌های مختلف هستند، اما آنها با انتخاب‌های مشابه با سطح دشواری یکسان مواجه هستند. برای مشکلات آنها هیچ پاسخ آسانی وجود ندارد، اما اگر آنها خطرهای بالقوه را شناسایی کنند، آنها می‌توانند تصمیم‌های بهتر بگیرند. این به آنها کمک می‌کند کمک‌های حیاتی را به جامعه برسانند، در حالی که خطرات آنها را برای مردم نیازمند، پروگرام‌هایشان، تیم‌ها و سازمان‌هایشان کاهش می‌دهند. در بحران‌های سرتاسر جهان، دیگر کارکنان بشردوستانه با شرایط همان اندازه سخت در مقابل هستند. شما شاید خودتان هم با یک روبرو هستید. استفاده از پروسه مدیریت خطر می‌تواند به شما کمک کند خطرات را لیست کنید، عواقب را پیش‌بینی کنید و گزینه‌های پلان‌گذاری را در نظر بگیرید. به خاطر داشته باشید این خطر را به طور منظم قبل از پروژه‌ها و در طول پروژه‌ها انجام داده و آپدیت کنید. تهدیدات، آسیب‌پذیری‌ها و تأثیرات احتمالی را ارزیابی کرده و شناسایی کنید. تمام خطرات مختلف و مرتبط با این تهدیدات را در نظر بگیرید. به دنبال مشاوره تخصصی برای سازمان خود باشید و معلومات را به شکل دوامدار و به وقت آن مبادله کنید. تیم‌های شما می‌دانند که چه چیزی در گذشته خوب کار داده، چه چیزی آسان است و چه چیزی دشوار است. پیروی از این پروسه می‌تواند به راه‌حل‌های بهتر ختم شود تا شما و تیم‌های شما بتوانید به کمک‌های نجات دهنده زندگی برای جوامع در هر زمانی و مکانی که ضرورت است ادامه دهید.